کسایی که تازه نگ بافتم رو شروع کردن اکستنشن بافتاشون 2 مشکل اساسی داره. یا گره هاشون بعد از 1-2 روز سر میخوره و پایین میاد و یا اینکه هر تقسیم بندی میزنن بالاخره گره های اکستنشن بافتاشون مشخص میشه. توی این ویدیو قرار این 2 چالشت رو هم برطرف کنیم. پس اگر دوست داری یادش بگیری تا انتهای ویدیو همراه من باش. این ویدیو یه آپشن خیلی ویژه داره. من قبلا یه گره برای اکستنشن بافت بهتون آموزش داده بودم که البته برای اینکه این گره رو محکم بزنید نیاز بود تا سر انداختن خوب داشته باشید، حتما جابجایی داشته باشید و فیکس انتهای کارتون هم محکم باشه که خب خیلی هاتون نمیتونستید این کارها رو درست انجام بدید و گره هاتون سر میخورد. تصمیم گرفتم یه گره ساده تر بهتون آموزش بدم که با همون سر انداختن اول کارتون فیکس میشه و دیگه احتیاج به جابجایی نداره. پس اگر دوست داری این گره رو هم یاد بگیری حتما این ویدیو رو ببین، چون میدونم که این گره خیلی به کارت میاد. اما ما به چه وسایلی احتیاج داریم برای اینکه بتونیم اکستنشن بافت تمیز داشته باشیم؟ اولین چیز شونه دنبالی که دخترها که حتما باید داشته باشید که میتونید هم از فلزیش استفاده کنید هم از پلاستیکی که مال من الان فلزی. گره تقسیم بزرگ حالا بهتر 1 یا 2 داشته باشید برای نگهداری حجم زیاد موها که بهتون میگم کجا ازش استفاده میشه. گره تقسیم کوچیک که برای نگه داشتن خورده موها یا نگه داشتن طبقه اکستنشنتون میتونید ازش استفاده کنید. برس که خب برای برس کشی موها بهش احتیاج دارین و طبقه اکستنشن که من خودم زیاد باهاش کار نمی‌کردم اما چون درخواست براش زیاد بود و خیلی دوست داشتین که کار کردن با این طبقه‌ها رو یاد بگیرید، چون اینا هم تکنیک خاص خودش رو داره. اگر می‌خواید باهاش کار بکنید تصمیم گرفتم که یه دونه آماده بکنم و تو این ویدیو ازش استفاده بکنم. اگر شما هم دوست دارین که روش ساختش رو یاد بگیرید حتما تو کامنت ها بهم بگین که براتون ویدیوش رو بسازم و روش استفادهش رو هم توی این ویدیو میبینید و یاد میگیرید. ببینید دخترها، زمانی که شما میخواید لایت در بیارید ما فقط 1 لاین توی بالاترین قسمت سر میزنیم. این بالاترین قسمت سر باید جایی باشه که وقتی روش نصب انجام میدید و این موها رو میریزید روش اصلا گره هاتون مشخص نشه. حالا معیاری که من به بچه‌ها میگم محدوده 8 ابروی مشتری رو در نظر بگیرید. حالا این 8 ابرو میتونه پایین‌تر بیاد، میتونه بالاتر بره. پیشنهاد من این هستش که برای لایت خیلی بالا نبرید. اگر میتونید گره‌های فوق‌العاده ظریف بزنید و موهای مشتریتون هم خیلی پرپشته، اشکالی نداره اگر یکیشون به 8 ابرو برسید یا از 8 ابرو بالاتر برید که خیلی پیشنهاد نمیدم. اما اگر موهای مشتریتون کم پشته یا نمیتونید گره‌های ظریف بزنید حتما به گوش نزدیک بشید. خب من چون سرمانچرم خالی زیاد داره و احتمال اینکه موها رو برگردونم و کارم مشخص بشه گره ها یه مقدار میام به سمت پایین 1 خط جدا میکنم دور تا دور سر. اما برای اینکه بتونید این خط رو تمیز جدا کنید و معیار مشخصی داشته باشید میاید اول توی تمام تقسیم بندی هاتون فرق صاف مشتری رو تا برجسته ترین قسمت سر جدا میکنید. خب من این کار رو قبلا انجام داده بودم دخترها، فقط الان یه مقدار مرتبش کردم. حالا میام از همون جایی که بهتون گفتم در همون راستا 1 خط صاف جدا میکنم. حالا تو همین فاصله یعنی فاصله خط تقسیمم تا خط فرقم رو در نظر میگیرم، طرف مقابل هم به همین اندازه جدا میکنم. خب ببینید دخترها، حالا من 2 طرف رو جدا کردم که بعد حالا مرتبش میکنم و 1 دستش میکنم. الان میخوام بهتون توضیح بدم. میخوام بیام سراغ پشت سر. ببینید دخترها، برای پشت سر شما به هیچ وجه نمیاد. حالا من این خط رو گفتم تا برجسته ترین قسمت سر جدا میکنم. اما ببینید برای پشت سر به هیچ وجه، تاکید میکنم به هیچ وجه شما نمیاد این خط رو به صورت صاف یا حالا یه هلال کوچیک به طرف مقابل وصل کنید. شما باید یه قوس خیلی خوب، تاکید میکنم خیلی خوب، اینجا به پشت موهای مشتریتون بدید. دلیلش چیه؟ ببینید دخترها، مشتری شما دارید الان فرقش رو باز میکنید و کار براش انجام میدید و به احتمال زیاد و 99% برای اینکه بعداً گره‌هاش مشخص نشه مشتری شما خودش هم فرقش رو معمولاً باز میکنه. وقتی باز کنه شما برای گره‌های پشت سرتون کاور خیلی بالایی ندارید، یعنی مویی ندارید که کاور کنه. پس برای اینکه اون گره‌های این پشت
کاور داشته باشه حتما باید این قوس رو بدید و اون موهایی که این پشت شما کنار میذارید اون موها میشه کاور پشت کارتون. یعنی من این تقسیم بندی پشت سرم حدود 3 تا 4 انگشت باید از برجسته ترین قسمت سرم پایین تر بیاد. حالا من این تقسیم بندی رو مرتبش میکنم، میریم که برای بقیه مراحل بهتون توضیح بدم. ببینید من تقسیم بندی رو انجام دادم، اما خب یه سری نکته باید بهتون بگم. شما تو این تقسیم بندی خیلی چیزا رو باید در نظر بگیرید و خیلی چیزا گاهن متغیر میشه. مثلا اگر مشتری شما این قسمت سرش خالیه میتونید این گودی رو بیشتر کنید. اگر مشتری شما خیلی موهای پرپشتی داره میتونید این تقسیم رو کمترش بکنید. اگر خیلی موهاش کم پشته میتونید بیشترش بکنید. یعنی اینا یه چیز حدودیه و شما باید خودتون حجم موهای مشتری رو ببینید و به مرور دستتون میاد که با چه حجمی چند سانت کنار بذارید کاور خوبی میگیرید. من این سرممکن حالا حدودا این مقدار رو جدا کردم و کارمو وارس میکشم. اون بالا گوجه میکنم چون دیگه باهاش کاری ندارم. ببینید میپیچونمش کامل و محکم میپیچونم چون دیگه بهش کاری ندارم تا آخر بافتم. یه گیره بزرگم میزنم بهش که دیگه فیکس بمونه و باز نشه. پس ما دیگه به اون موها کاری نداریم و میخوایم بریم سراغ تقسیم بندی لاین بافتمون. چون ما باید یک لاین برای بافت جدا کنیم که کارمون تمیز بشه. میام چی کار میکنم؟ ببینید من وسط پشت رو در نظر میگیرم، یه خط صاف جدا میکنم، 1 سانت موها رو هم کنار میزنم. این طوری خودم میفهمم که یعنی بیشتر دستمه که روی نصف موها من چند تا گره دارم میزنم، روی نصفه بعدی هم همون مقدار رو کار میکنم. خب ببینید این سمت حالا یکی از تقسیمای منه که من میام یک لاین نازک حدود 0.5 سانت تا 1 سانتی اینجا جدا میکنم. حالا کارم رو بعد مرتبش میکنم. این میشه لاین بافتتون که باید گره های بافتتون رو این لاین نصب کنید. پس تو بقیه موها هم کاری ندارید. یا گیره بزنید یا کش بزنید یا کلا یه جوری جمعش کنید که موقع بافت اذیتتون نکنه. و اینکه نگاه کنید، چک کنید پهنای لاین بافتتون رو. تقریبا توی تمام قسمت‌ها یک پهنا رو داشته باشه و پهنای کارتون هی زیاد و کم نشه. حالا من این مو رو کنار میذارم تا بتونم بقیه موهای پایین کارم رو جمع بکنم، چون به اون موها هم من دیگه کاری ندارم تا انتهای بافتم. حالا دختره یه سوالی که ممکنه اینجا پیش بیاد براتون، ممکنه بگید که آیا مجازیم برای اینکه این تقسیم بندی تمیزتر بشه بیاید از مواد استفاده کنید؟ خیر، توی اکستنشن بافت شما فقط مجازید از اسپری آب استفاده کنید. پس اگر جایی احساس کردید که نیاز دارید تقسیم بندی هاتون تمیزتر باشه میتونید با اسپری آب کارتون رو مرتب کنید. یا اگر مثلا مشتریتون یک مقدار خورده مو داشت و شما اذیت می‌شدین فقط اسپری آب، چیز دیگه ای رو نمیتونید به موی مشتری بزنید. خب اما میریم برای نصب. فقط قبلش من بهتون بگم که گره‌ای که قراره تو این ویدیو استفاده کنید یک مقدار متفاوته. من قبلا گره ساده اکستنشن بافت رو بهتون آموزش دادم، لینک ویدیوش رو میذارم، حتما اون ویدیو رو ببینید. اما اون گره یه چالشایی رو براتون داشت، اینکه سر می‌خورد و اذیتتون می‌کرد. ببینید دخترا، اگر میخواید یه گره سر نخوره شما باید سرین دخترتون محکم اصولی باشه، حین بافت جابجایی تمیز داشته باشید و فیکس آخرتون هم محکم باشه. در غیر این صورت گره هاتون سر میخوره. اما گره‌ای که امروز میخوام بهتون آموزش بدم یک مقدار تکنیک بافتش متفاوته ولی خیالتون راحته، چون اصلا سر نمیخوره، چون درگیری موهای مشتری و موهای الیاف خیلی زیاده و به همین خاطر اصلا اون گره سر نمیخوره. خب من یه مقدار موهام رو جدا میکنم بر بافت و ببینید یه پیچ بهش میدم با دستم و میذارمش داخل تلق. چیزی که توی تلق گذاری خیلی اهمیت داره، دختر تلق رو نباید پایین بذارید، نباید خیلی بالا ببرید. تلق باید دقیقاً وسط خط تقسیمتون قرار بگیره و روی اون موهایی که جدا کردید. اگه به سمت پایین بیاید بافتتون از ریشه فاصله میگیره. اگه به سمت بالا برید موقع بافت زدن موهای مشتری سربالایی میشه و اذیتش میکنه. پس این تلق دقیقاً این دایره وسطش باید بیفته روی تقسیم بندیتون. جای تلق که درست شد گیره میزنید و فیکسش میکنید.
حالا میتونید یه گیره بزنید، میتونید 2 تا گیره بزنید، فرقی نداره. با گیره کارم رو نگه میدارم. خب برای این بافت خوب به این گرهی که میزنم دقت کنید. یه مقدار موهای مشتری نمدار میشه، به 2 قسمت تقسیم میشه. موهای الیافی که برای بافت برداشتید رو یه حجم کمی حدود نصفش رو تقریبا جدا میکنید. به حالت به علاوه روی دسته مقابل میذارید و از زیر میگیریدش. این میشه 3 تا دسته موهاتون. پس ببینید یه دسته کم از کنارش جدا کردم، به شکل به علاوه گذاشتم روش و از پشت گرفتم و این شد یک دسته من که با هم یکی شد، دسته 2 و دسته 3. حالا روش بافت به چه صورته؟ خب ببینید این دسته موهای الیاف من با این موی مشتری که میشه. تکنیک دستتون باید به این شکل باشه. قبلا این تکنیک رو من توی بافت کف سری زیر ساز رندوم موشی کامل بهتون آموزش دادم. این یکی موی الیاف من با این موی مشتری یکی میشه. نگاه کنید این دوتا با این دوتا موی مشتری یکی شد. خب اینو هم به این شکل من تو دستم نگه میدارم. حالا انگشت اشارتون رو باید چسبیده به کف سر مشتری بذارید. بافت از کدوم سمت شروع میشه دخترا؟ از دسته‌ای که موهای الیاف و موهای مشتری داشت میپیچه میاد زیر. کامل و محکم انگشت اشارتون رو نگه دارید که این بافت پایین نیاد و فاصله نگیره. به همین راحتی. موقع قرارگیری اون دسته ها باید یه مقدار دقت کنید که فقط بافتتون شل نشه. چند تا گره که زدید تمام دیگه بافت رو به شکل ساده ادامه بدین. این بافت و این گره به هیچ وجه سر نمیخوره و کاملا محکم میمونه. حالا من یه دسته کم حجم برای فیکسم کنار میذارم. دوباره بافتم و ادامه میدم. چند تا گره زدم خیالم راحت شد که شل نمیشه کارم. میام بالا گره فیکس میزنم. حالا این گره فیکس دخترا خودش حتما مجدد دوباره باید فیکس شه. روش‌های فیکس کردنش رو کامل من توی ویدیو گره رندوم موشی گفتم. دیگه من فیکس ها رو اینجا انجام نمیدم، فقط همین چند تا گره رو میزنم که کارم محکم شه و برم سراغ گره بعدی. ببینید حالا من این موها رو باز میکنم و تقریبا رو جدا میکنم. ببینید هم کاملا به ریشه چسبیده هم فوق‌العاده محکم دخترا. یادتون باشه چه از این تکنیک استفاده کنید چه تکنیکی که قبلا بهتون آموزش دادم. در هر صورت شما باید به اون مهارت برسید. حالا چه توی دست گرفتنتون باشه، یعنی اگر با این راحت تری باید تکنیک دست گرفتن توش به مهارت برسید و یا توی حالا فیکس کردن، جابجایی و محکم گرفتن موها. ببینید پس به همین ترتیب شما تمام گره هاتون رو میزنید و کارتون رو انجام میدید. حالا این طول بافتتون و توضیحاتی که راجع به این بافته همه رو من قبلا بهتون دادم که دیگه چقدر باید باشه نهایتا. الان مال من حدود 2 سانت دخترا، بیشتر از 2 سانت نیستش و شما هم باید به همین ظرافت کارتون رو انجام بدین و تا انتهای این گره ها رو بزنید. دیگه باز اگر فکر میکنید که این گره ها رو بلد نیستید حتما ویدیو رو بزنید عقب و گره ها رو ببینید مجدد و این گره رو یاد بگیرید که توی اکستنشن هاتون ازش استفاده کنید. حالا من دور تا دور سر رو میزنم و میام که با هم نتیجه کار رو ببینیم و ببینیم بعد از اون باید چه تمیزکاری هایی برای مشتری انجام بدیم. خب ببینید دخترها من الان دور تا دور سر رو اکستنشن هام رو زدم، هر طرف 14 تا گره خورد، یعنی در مجموع من 28 تا گره زدم. روی سر طبیعی هم همینه دخترها، حدود 25 تا 30 تا گره معمولا شما روی یک سر انجام میدین. حالا گاهن اگر روی مشتری خیلی پرپشت باشه شاید تا 34 تا 5 تا هم بره که خیلی کم پیش میاد. ببینید دخترها بعد از اینکه نصب انجام دادین اگر قد موهای مشتری با موهای الیاف یکی بود که خب هیچی، اگر یکی نبود باید موهای الیاف رو دخترها
یک مقدار کوتاهش کنید که حالا اینجا من به شما پیشنهادم این هستش که از قیچی پیتاژ استفاده کنید برای کوتاه کردن موهای الیاف. به هیچ وجه باید قیچی ندارید صاف کات بکنید. خیلی ظاهر غیر عادی و غیر طبیعی میگیره و اصلا کارتون قشنگ نمیشه. خصوصا اگر موهای مشتری خورده شما هم حتما باید به صورت خورد کاتش بدید، یعنی با قیچی پیتاژ، یا حتی میتونید با این تیک‌های پیتاژ این کار انجام بدید و آرمان بعدش رو کات کنید که توی موهای مشتری فید بشه. حالا اگر بعد از این که کوتاه کردین، مثل الان من که حالا من کوتاه بود قد موهام و هم قد همین بود، یه کوچولو چند تا تار دیدید بلندتره، اشکالی نداره، میتونید با قیچی معمولی هم کوتاه کنید، چه اون موقع چه بعد از این که حالا کار رو استایلش کردید. و برای بریس کشی یادتون باشه بعد از اینکه کارتون تموم شد تو این مرحله موهای مشتری رو و موهای الیاف رو به این شکل خوب بریس بکشید که هیچ گره و بزی نباشه. به هیچ وجه بریس رو از بالا نبرید. بهتون گفتم این فیکس های انتها رو حتما ویدیوی گره اکستنشن بافت رو ببینید. باید اینا کامل این گره هاتون فیکس شه و محکم شه که ماندگاری کارتون بالا بره و کارتون باز نشه، گره ها باز نشه. خب تو این مرحله کار رو انجام میدین. اگر هم که یک مقدار موهاتون رز داره، حالت داره، حتما اتوکشی انجام بدین. همینطور موهای مشتری رو اگر موهاش لخته ولی خب حالا یه مقدار حالت داره یا با کش بسته یا چیزی که موهاش شکسته یا حالت داره، یه اتوکشی انجام بدین که کارتون تمیز و شیک باشه. حالا میخوام موهای بالا رو باز بکنم. ببینید من پیچی که همون اول به مو دادم رو باز میکنم و این مو رو پخش میکنم روی این موهای بافتم و برس میکشم تا موها کامل بره سر جای خودش. خب ببینید دخترها، من کامل موهای پایین رو هم قد موهای سرمایین کردم. حالا یک مقدارش رو با قیچی پیتاژ انجام دادم، یک مقدارش رو هم با قیچی معمولی انجام دادم. و این نکته رو هم بهتون بگم که اگر حالا قیچی پیتاژ شاید خیلی باتون نداشته باشید و بخواید با همین قیچی معمولی کات انجام بدید، ببینید دخترها شما خیلی با احتیاط همون میتونید تو مرحله قبل این کار انجام بدین و یا تو همین مرحله موهای لایت رو جدا میکنید، قیچی رو اوریب روی مو میذارید، سر میدین میارین پایین و اینجوری دیگه اون خط کات رو ندارید. ببینید و این میشه نتیجه هایلایت شما. حالا باز اگر که دوست داشتین که این موها بیشتر مشخص بشه میتونید لایتتون رو ببرید بالاتر. بدونید من چون بریس کشیده بودم اون بافتا زده بود بیرون، وقتی که دست میبرم توی مو دوباره اون بافتا میره داخل، یعنی نگران این قسمت بافت نباشید. چون من بریس رو کشیدم باعث شدم که موهای مشتری بخوابه و اون بافتا مشخص بشه که در حالت عادی به این شکل قرار میگیره و وقتی ما بریس میکشیم اونجوری میشه. حالا اگر که دوست دارید دخترها لایت هاتون بیشتر مشخص بشه میتونید این خط رو ببرید بالاتر و بالاتر نصب انجام بدید. این موها از بالاتر خودشون نشون میده، اما باید این ریسک رو بپذیرید که ممکنه یک مقدار گره هاتون مشخص بشه و این کاملا طبیعیه. بالاخره یک حجم مویی برای کاور ما احتیاج دارید. بذارید نمای کنار سر رو هم بهتون نشون بدم. ببینید این هم نمای کنار سر که باز من بریس میکشم مشخص میشه. وقتی دست میکشم میره داخل و لابلای مو محو میشه و این یک هایلایت فوق العاده جذابه که به وسیله اکستنشن ما انجام دادیم، اکستنشن بافت، و هیچ آسیبی هم به موهای مشتری نمیرسونه و هر زمان هم که مشتری خواست میتونه مجدد از همین موها استفاده کنه و توی موهاش این لایت جذابو در بیاره. Free audio post production by alphonic.com